اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قومای گل. امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. در هر جای که هستین لباس عافیت جانشون باشه و همیشه خود فامیل خوشحال زندگی تیر کنین. قوما دوستا بسیار تشکری منم از تمام از دوستا که برنامه از ما را بیننده است و در نیازمنده رسیدگی مونه و تمام از اون نفرار ما شکریش دامنم که زی پیش که ما ویدیو جور کردیم در داد مردم رسیدک. خب قوما امروز ما موجود هستیم در خانه یک از دیگه خوارای خو که در اینجا یک خوار از ما و شما مریض است و اینا نیازمند کمک است. خواستیم بخشی بایم از چی پرسان کنیم که چی مشکل داره. السلام علیکم مادر. مادر چی مریضی دارین؟ ما زردی دارم، تایراید دارم. خب خب مادر مریضی شم از چند دیر میشه که شروع شده؟ به خیلی وقت میشه مگر اینی که من از پای اشتم 4 ماه میشه از پای بستم. خب مادر پیش کدام دکتر رفتین از پیش؟ ما پیش یه دکتر رفتم، در سریم کمپلیکس رفتم، در اینجا در شفاخانه رفتم، در بینزی رفتم، در BMC رفتم، مگر فرق نشد. خب دکتر اگه رای حل نشان نداده که کجا برین علاج میشه؟ کراچی برین علاج میشه چون که ما جگر ما خراب شده. آها جگرش هم خراب است دوستا. خب مادر برای علاج دکترای تر شما گفته تا چی قدر خرچه داره؟ زن ما نگفتم مگر گفته که علاج خیلی ضروری است، یک چند ماه متفاوت زیر علاج باشی. خب بسیار خوب. مادر شوهرشون دو کجایه؟ شوهر با 5 سال میشه فوت کرده. 5 سال میشه فوت کرده. خب مادر چند اولاد دارن؟ 4 اولاد دارن. اسکول موره نموره؟ آره اسکول موره. اسکول سرکاری موره یا پرایویت؟ پرایویت موره، فیسش مردم میده. خب این جایی که شما ششتین از خودگانش میه یا نه همسایه؟ نه کرایه میشه، یک ماه میشه بی. خب کرایه جای چنده برای شما؟ 25,000. خب امیت خودگانش شنیدیم قوما که مادر مگه در این جایی که مو ششته کرایش ماهانه 25,000 روپیه و مادر کسته مریضی جگر داره، تایراید داره و همیتر کسته کنه زردی است. و زردیش مادر چند دیر میشه که شما زردی گرفته؟ 4 ماه. خب بلده علاج ازی ده کجا رفتن؟ بلده علاج ازی می اسپیتالاری که من نمیشه گرفتیم. خب مادر گفته میتونین که مطلب مریضی شم اولادای شم نم پریشان کده نکده چطور است؟ خیلی زیاد اولادای من دیست برافته، اولادای من خیلی پریشان بی سکونه. ما خود من خیلی زیاد خونجیگر هستم، آمدنی کماییگر نداره. همین مردم کم یک دوستی نفر که کمک مونه، اما ما برای علاج کنم میدونم، برای اولاد کنم، برای خالی کنم. بسیار خوب. خب قوم خودگانشم شنیدین که مادر از زبان از خود گفته که اینا مریض است و قابل علاج است که علاج در کراچی ممکن است. اینجا پیش دکتر رفته لیکن اگه رای حل دکتر نشان داده نتونسته و این رکست دکتری کراچی گفته باید کراچی برین و این مادر خودشی هم از زبان گفته که 4 اولاد داره و 5 سال میشه شوهرش فوت کرده، در خانه کرایه زندگی مونه و اولادایش هم که در اسکول پرایویت موره فیس اولادایش را مردم میده، قوما میده دیگه. مو تشکری منی از قوما که فیس اولادایش نار میده کمک مونه قد از اینا. مو بعضم از قوما التجا دارم که قد ازی تر مادر قد از اینا همکار کنه تا که این مادر خوب شونه بله زندگی خوب است باید. خب مادر از قوما چیز خواهش دارن؟ از قوما من خواهش دارم که امی کسی که از ما کمک کنه که ما علاج بگیتن مریض شدن که اولاد خوب باشن چون که اولاد از غیر ما کسی ندارن. بسیار خوب. قوما خودگانشم از زبان مادر شنیدین دیگه. انشالله امید منم که ویدیو رو تو خدین، ویدیو رو شیر کنین و هر رقم کمکی که از دستش میمد زنگ دین بلده از مادر رسیده شونه. و سلام، وقتم خوش، خدا حافظ.